امروز میخوایم یه چیزی درست کنیم که با عطر و طعمش هوش از سر آدم میپره. با اکوکوک همراه باشید. 1 کیلو هویج رو پوست بگیرید، با رنده برقی یا دستی رنده کنید. داخل تابه 50 گرم کره بندازید. اجازه بدید تا ذوب بشه. هویج ها رو اضافه کنید و کمی تفت بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. نصف فنجان آب، و نصف پیمانه شکر رو به مواد اضافه کنید و هم بزنید. درش رو ببندید تا آبش کشیده و هویج ها نرم و پخته بشه. یه بسته بیسکویت پتی پور رو پودر کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. یه قاشق غذاخوری پودر هل بریزید. هویج‌های پخته و خنک شده رو هم اضافه کنید. مواد رو خوب مخلوط و یک دست کنید. از خمیر بردارید و با دست گلوله کنید. داخل پودر نارگیل بغلتونید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌ش رو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. بی نهایت خوشمزه و خوشرنگه. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید. اگه این آموزش رو دوست داشتید پس قطعاً دیدن این ویدئو برای دوستانتون هم جالبه. حتما براشون بفرست تا اونا هم استفاده کنن.